درود. قسمت 4 آموزش میکس، قسمت لاف فیلتر رو میخواییم توضیح بدیم بهتون. یه فیلتری هست برای فضاسازی ابتدای کار میتونین استفاده کنید یا وسطای کار هم میتونین استفاده کنید. مثلا من میام پیانومو سولو میکنم و توی اسلات 3 فروتی لاف فیلتر اینو میخوایم توضیح بدیم. از پریست های آماده زیادی استفاده میتونید بکنید تو اینجا. مثلا خیلی کاربردی هن اینا. مختصات این صدا رو میده، ولی مثلا خب اینو میخوام بهتون توضیح بدم که چجوری مختصاتش عوض میشه. من اینو کات میکنم، کلشو میبرم توی پترن دیگه. خب میشنویم. توی پلیلیستم جاییه که آهنگو میچینی. خب پلیش میکنیم. من میخوام همینجوری که این چیز میشه با دستم تکونش میدم، تو پلیلیستم همین اتفاق براش بیفته، یعنی خودش هم آهنگ شروع شد بره بالا. خب این کار چجوری انجام میشه؟ یه دونه پلاس میزنین اینجا، یه دونه پترن اضافی تا جایی که میخواین تغییرات اعمال شه. مثلا تا شروع پترن بعدی میخوام من این تغییرات رو اعمال کنم روش. خب چیکار باید بکنیم؟ لاف فیلتر رو میاریم روی صفحه‌مون و دکمه رکورد رو میزنیم و everything، یعنی هر اتفاقی افتاد ضبط کن. یعنی به برنامه میگیم هر اتفاقی افتاد ضبط کنه دیگه. خب پلی رو میزنیم. اون تغییراتی که میخواستیم و وقتی که پلی زدیم باید انجام بدیم. میشنویم. الان بذار لاف فیلتر هم بیارم تغییرات رو ببینیم. خب اینجا شروع شد، میره همون جوری که ما برده بودیم. خب وقتی هم که استفاده کردین ازش خاموشش کنین این فیلتر رو، چون توی کل آهنگتون تاثیر میذاره دیگه. خب اینو چجوری باید خاموش کنیم فیلترشو؟ این میزان اثرپذیری یه میکس، یه افکته. مثلا اینو صفر کنیم دیگه هیچ اثری نداره، ولی پر باشه یا کمتر باشه و همون میزان اثر میذاره. خب از این ما یه اتوماسیون میگیریم، اتوماسیون کلیپ. خب یه دونه نمودار بهمون میده، یعنی روی این کلیک راست کنیم یا کریت اتوماسیون بزنیم، توی پلیلیستمون یه همچین نموداری بهمون میده. یعنی چی؟ اینو مثلا بیاریم 0، همینجوری سعودی زیاد میشه، نگاه کنید چون که خطی داره زیاد میشه.
وسط اینجا باید صفرش کنیم دیگه، چون دیگه نمیخوایم اثر بذاره تو کل آهنگ. خب میبینید که اثر میذاره و اینجا دیگه خاموش میشه تو اونجا. خب اینا رو هم جدا میکنیم. این قسمت رو مثلا برای درام بذاریم، پترن یکمونو F2 بزنیم میاد خودش. پترن دومونو برای پیانو بزنیم. پترن سه‌مونو برای گیتار، نه پترن سه‌مون چیزه، پترن سه‌مونو چون اتوماسیون توش چیز کردیم گذاشتیم دیگه نمیتونیم بزنیم، اون باید خالی باشه. میذاریم تو پترن 4. اینجا پترن سه‌مون به عنوان یه اتوماسیون شناخته شده، نه اینسترومنتال. خب اینو میزنیم گیتار. کریستال آخریش هم پد. خب پیانو رو که گذاشتیم، پترن سه‌مون هم که گیتار. این بد نیست. آوتش کم میکنیم، این صدای ضربه‌ای تر میشه. خب من اینم میام میکس میکنم، میام یه حجمی بهش میدم اما نزدیک. خب اینا گروه شدن، آلچی میزنیم.
پترن حد میشناسیم. خب فهمیدین که پس لاف فیلتر برای چه کاری استفاده میشه دیگه؟ برای شروع کار